به نام خدا. درس نهم. انگلیش I'm very glad. اردو میں بہت خوش ہوں. پشتو زٹیر خواخیم. فارسی من بسیار خوش هستم. هر چهار جمله معنی یکسان دارد. انگلیش I'm very sorry. اردو مجھے بہت افسوس ہے. پشتو زٹیر بخانه غوارم. فارسی من بسیار معذرت می خواهم. انگلیش pardon me. اردو مجھے معاف کر دو. پشتو و بخانه غوارم. فارسی ببخشید. انگلیش excuse me. اردو معاف کیجیے گا. پشتو بخانه غوارم. فارسی ببخشید. هر چهار جمله معنی یکسان دارد. انگلیش پلیز. اردو مهربانی فرمایی. پشتو مهربانی. فارسی لطفاً. هر چهار جمله معنی یکسان را دارد. انگلیش thank you. اردو شکریہ. آپ کا شکریہ. پشتو لتاسو مننه. فارسی متشکرم. از شما تشکر. انگلیش do you understand. اردو کیا تم سمجھاتے ہو. پشتو تپوهیگی آیا پوشوی. فارسی آیا فهمیدی. می فهمی. انگلیش as you wish. اردو جیسے آپ کی خوشی یا مرضی. پشتو سنگه چه غواره. فارسی همانطور که شما می خواهید. انگلیش as you like. اردو جیسا آپ پسند فرمائے. پشتو لکه سنگه چه تاسو غواره. فارسی همانطور که دوست دارید. انگلیش what did you say. اردو آپ نے کیا کہا. پشتو تسوائے صدی وویل. فارسی شما چی گفتید. چی گفتی. انگلیش I request you. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں. اردو پشتو ز تاسو څخه غوښتنه کوم. فارسی من از شما تقاضا دارم. انگلیش do not mention it. اردو اس کا ذکر نہ کرے. پشتو دا ذکر مکوے. فارسی به آن اشاره نکنید. تشکر دوستان عزیز از تماشای شما.